در شرایط امروزه پیشرفت اقتصادیات، ساحه صنعت یکی از ساحه‌های مهم اقتصاد ملی محسوب یافته، تامین نمودن رشد با سرعت آن از وظیفه‌های افضلیت‌ناک حکومت تاجیکستان می‌باشد. هدف چهارم عمومی ملی اعلان نمودن صنعت کنونی مملکت امکان می‌دهد که تاجیکستان در دوره میانه مهلت از کشور اگراری و صنعتی به کشور صنعتی و اگراری تبدیل داده شود. باعث خوشنودی است که در تاجیکستان سال تا سال شماره کارخانه‌های استحصالی وطنی می‌افزاید. یکی از چنین کارخانه‌ها جمعیت سهامی پوشیده زیرکان میباشد که از کلانترین کارگاه‌های استحصال سنگ‌های آرایشی در کشور به شمار می‌رود. سنگ اساس کارخانه سال 2018 گذاشته شده است. سنه 17 سپتامبر سال 2019 پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با برداشتن پرده از روی لوحه رمزی به فعالیت کارخانه کارکرد سنگ در تاجیکستان آغاز رسمی بخشیدند. این کارخانه با خرج 55 میلیون سامانی از حساب سرمایه مستقیم بنیاد شده است. در جمعیت سهامی پوشیده زیرکان کارکرد سنگ‌های گوناگون از قبیل سنگ مرمر، خارا و آهک سنگ به راه مانده شده، آن از 6 خط استحصالی مجهز با تکنیک و تجهیزات و دستگاه‌های معاصر عبارت می‌باشد. کارخانه در یک سال زیاد از 180,000 متر مربع سنگ را در شکل‌های گوناگون با صفت بلند کارکرد می‌نماید. طور پیشوای ملت قید کرده‌اند امروز 85% کارخانه‌ها، 60% محصولات و بیش از 70% کارمندان ساحه صنعتی کشور به صنعت کارکرد راست می‌آیند. واقعاً صنعت کارکرد ساحه است که در صورت درست به راه ماندن استراتژی استحصالی و صادراتی ارزش علاوه شده نسبتاً بلند را تولید می‌کند. این باشد جهت افزایش مجموع محصولات داخلی، تأسیس جایهای کاری دائمی و برهم برداشتن سطح زندگی اهالی مساعدت می‌نماید. در جمعیت سهامی پوشیده زیرکان کارکرد و استحصال محصولات از سنگ با اندازه و نمودهای گوناگون به راه مانده شده است. برای بریدن تخته سنگ‌های اندازه‌شان گوناگون تجهیزات‌های مخصوص موجود است که در کشور نظیر ندارند. در اینجا کارهای سفته‌کنی و صیقل‌دهی سنگ، مالیدن شیرش و خشک کردن آن، اندازه‌گیری و بریدن محصولات، ستون و دستپایه‌ها، شکلگیری و اندازه‌گیری هنگام کارکرد سنگ‌ها، نصب سیمتورها در پشت سنگ، تراشیدن دلخواه شکل معماری و کنده‌کاری ستون‌ها توسط دستگاه‌ها و طور اتوماتیک اجرا می‌شوند. عین حال شماره کارمندان کارگاه بیش از 80 نفر بوده. متخصصان محلی با جای کار دائمی و معاش خوب تامین می‌باشند. برای کارمندان شرایط خوب کار و استراحت فراهم آورده شده است. در کارگاه با استفاده زیاد از 20 نمود سنگ 50 نمود محصولات استحصال می‌نمایند. از جمله سنگ‌های آرایشی، لوحه‌های مرمری، فواره‌ها، ستونچه‌های نقشین، سفالک‌های سنگین، زینه‌ها، زیرپایه‌ها، سبدهای هرخیله، لوح خوراک‌پزی، زیرتخته‌های تیریزه، هیکل‌ها، شکنگچه‌ها، آتشدان‌ها، ستون‌های کلان حجم گوناگون شکل با نقش و نگار ملی و غیرها. تا امروز در کشور چنین تکنولوژی تنها برای آرایش در روی چوب و تخته موجود بود. اینک با تأسیس این کارخانه با استفاده از تکنیک و تکنولوژی بلند صفت زمانوی آرایش در روی سنگ نیز امکان پذیر گردیده است که طلبات بازار مصالح ساختمانی را قانع گردانده می‌تواند. بیشتر تکنیک‌های نصب شده هنگام بریش و آرایش سنگ با آب کار می‌کنند. با نظر داشت این در کارخانه پایگاه مخصوص آبرسانی با گنجایش 1200 متر مکعب ساخته شده است که بعد از پالایش توسط نسازها آب گردش خورده دوباره به دستگاه‌ها انتقال داده می‌شود. سنگ از ناحیه‌های ونج، شهر توس، شهرستان، رودکی و ورزاب دسترس می‌شود. محصولات کارخانه از جهت صفت رنگ و آرایش با استحصالات کشورهای مترقی جهان و مانند ایتالیا، فنلاندیا، چین، روسیه، هندوستان و دیگرها رقابت‌پذیر است. جمعیت سهامی پوشیده زیرکان علاقه به هندوستان، چین و قطر مال صادرات می‌کند. کارخانه نقشه دارد که در آینده مال‌های خوش صفت و جوابگو به طلبات بازار جهانی را استحصال نموده به کشورهای دیگر منطقه و جهان از جمله ایتالیا صادرات مال را به راه نماید.